خلق خوشبختم فدای نیک و عاقل راهبر است، جان فدای شهریاری بس رعیت پرور است. هستی خود را دهد به خدمت خلق و وطن، آنکه سوگندش به جان خلق و شیر مادر است. یک قدم به پیر نگذارد چو باشد راه بلد، راهنما پیرش به هر یک مشکلی اسکندر است. وحدت خلق جهان جوید برای جز و کل، زندگی آخر سراپا منشأ خیر و شر است. جمع نمود قوم پریشان را و صاحب دلی، عارف و صادق ترین فرزند خلق و کشور است. داده بر پیر و یتیمان و فقیران سرپناه، دست هر افتاده گیرد چون که مردم پرور است. جاویدان بن مدعو اسماعیل سامانی را الحق و با فر شاهی وارث این منبر است. ترمذی امام اعظم البخاری فخر او، گنج فرهنگ نیاگانش کلید هر در است. بوی جوی مولیون رودکی بخشد فرح، بر دل خلقی که عمر عاشق شعری تر است. مثنوی معنوی گنج مولای روم، در زبان پهلوی قرآن صاحب جوهر است. قهرمان کرد عینی و میرزای ترسونزاده را، هر یکی در نسل و نظم تاجکان پیغمبر است. گشت احیا خلق تاجیک با کتاب تاجکان، نام بابا جان غفور مشهور در بحر و بر است. نصرت الله و شیرینشاه قهرمان دور شد، زنده و پاینده نام آن که عاقل راهبر است. سنگ توده کرد روشن خانه پیر و جوان، خانه فرداییان از نور راغون انور است. در زمین آمد مگر چون سایه پروردگار، مهر شاه عادل اندر بحر دلها لنگر است. داده است امام اعظم را عجب نیکو مقام، هر حدیثش مسلمین و مؤمنان را داور است. شد قبول در خانه کعبه نمازش 2 رکعت، پاکیمان بنده در نزد اعلی اکبر است. کرد کوته نقب انزابش رهی مشکل گذر، یاور و مشکل کشای خلق نقب شرشر است. شاهراهش می رساند خلق را بر منزلش، شهپولی در روی پنجش قوم را واصلگر است. او امام ملت است و از پیش ما می رویم، شکر آن امام علی رحمان ما را راهبر است. طفلکان کم بضاعت را نماید ختنتوی، کلین و داماد نو را او سعادت آور است. شد سیدی قصه گوی خیر و لطف شهریار، چون رعیت پیش مهری قلب پاکش شاکر است.